سلام دوستان، امروز راجع به وعده بعد تمرین میخوایم صحبت کنیم. اکثر شما وقتی تمرینتون که تمام میشه میرید سر سراغ شیک پروتئینتون یا سفیده تخم مرغ میخورید یا سینه مرغ. این کار اشتباهیه، به خاطر اینکه شما گلیکوژن بدنتون اومده پایین و انرژی بدنتون در اون لحظه به شدت پایینه. وقتی این وارد بدن میشه، بدن به ناچار مجبوره که اینو به عنوان انرژی بشکنه و مصرف کنه. برای جلوگیری از این قضیه که این اتفاق نیفته، شما 3 تا 4 تا خرما مصرف میکنید بلافاصله بعد تمرین و بعد 20 دقیقه وعده‌ای که مصرف میکنید ترکیبی بین کربوهیدرات و پروتئین باشه. مثل چی؟ مثل ماکارونی با سینه مرغ یا برنج با سینه مرغ یا مرغ. اینو مصرف میکنید. برای وعده اصلیتون باید وعده سنگینی مصرف کنید. که گفتم میتونید برنج داشته باشید، مرغ داشته باشید و اینو ادامه بدید. با انجام این کار میبینید که روند عضله سازیتون چقدر خوب شد و خیلی از مشکلات شما که میگید که اینو مصرف میکنم ولی تغییر تو بدن خودم نمیبینم، این یکی از دلایل عدم رشد شماست. خیلی ممنون که تا اینجا با من همراه بودید. سوالی یا نظری دارید همینجا زیر این پست کامنت کنید تا به کامنت ها یکی یکی جواب میدیم تا برای پست بعدی. خدا نگهدار.